إن في الجنة بابا يقال له الريان يدخل منه الصائمون يوم القيامة لا يدخل منه أحد غيرهم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با عرض سلام و درود فراوان خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون بهترین اوقات رو آرزو میکنم و همچنین از خدا میخوام که نماز، روزه، طاعت، عبادت و همه اعمال نیکتون مورد پذیرش خداوند قرار گرفته باشد و دست رحمت و برکت خداوند بر سر شما باد و این ماه پرتلاش رو، این ماه عظیم رو به درستی پشت سر گذاشته باشید. این ماه همونطوری که گفتیم دروازه از دروازه‌های بهشت هست و بسیار بسیار مهم هست. ببینید چیزی که ما نیاز داریم، نعمت بزرگی که ما بهش نیاز داریم در روز قیامت، همه انسان‌ها وقتی که پاشون به قیامت میرسه، یوم ینظر المرء ما قدمت یداه و یقول الکافر یا لیتنی کنت ترابا. در روز قیامت همه انسان‌ها وقتی که نگاه میکنن که چه پیش خودشون انداختن، چه چیزی را پیش برای خودشون به قیامتشون برده اند. ما قدمت یدا، اونی که از پیش فرستاده اید، با دستای خودتون رو فرستادی برای خودت، فرستادی که در اون روز در انتظار تو هست. در اون روز هست که کافر میگوید ای کاش خاک بودم. ببینید چه موقف، چه منظره و چه وضعیت سختی و سهمناکی است که انسان‌هایی طلب می‌کنند از خدا، کاش، آرزو می‌کنند که کاش خاک بودن، اصلا بشر نبودن و مسئولیت نداشتند و این کارهای بد رو نمی‌کردند. و این الگو است برای همه، نه تنها برای کافر بلکه دیگرانی هم هستند که پشیمانند. و خیلی از انسان‌ها همونطوری که در حدیث اومده، همه انسان‌هایی که اونجا هستند پا به قیامت می‌ذارند پشیمانند. یوم الحسره هست. روز قیامت اسمش یکی از نامهاست، نام روز حسرت، یعنی روزی که در اونجا همه حسرت میخورن، همه دارن در حسرت خوردن و حرص خوردن که چرا من این کار رو انجام ندادم، چرا اون کار رو انجام ندادم. به خاطر همین بهش حسرت لحظه هایی رو میخورند که در اون کار خیر نکردن، حسرت لحظه هایی رو که میکنن میتونستند اعمال نیکی رو انجام دهند و ندادند. حسرت لحظه هایی رو میخورند که اون رو در لهو و لعب گذراندند. حسرت لحظه هایی رو میخورند که چرا اون رو در نافرمانی خدا صرف کرده اند. در اون روز است که کسی به فکر دیگری نیست. در اون روز است که هر کسی به فکر خیش هست و نفسی نفسی هست. در اونجا چیزی که خیلی مهمه، چیزی که خیلی مهم است، چه چیزی به داد انسان میرسد. در اونجا کدوم عمل ما رو نجات میدهد. در اونجا نجات یافتن خیلی مهمه و یکی از نعمتهای بسیار عظیم و بزرگی که وجود داره و مهم هست این هست که انسان مورد شفاعت کاری قرار بگیرد، مورد شفاعت کسی قرار بگیرد. ولی از اون جمله چیزهایی که خیلی مهمه و ما نیاز بهش داریم، شفاعت پیامبر رو نیاز داریم. شفاعت هایی هست که الان میتونیم اونها رو بسازیم. حتی شفاعت پیامبر اکرم علیه السلام چگونه به دست میاد؟ الان برای خودت یک شفاعت، یک شفیعی دست و پا کن و اون شفیع یا عمل نیک خودت هست در دنیا یا اینکه اعمال دیگری باز مرتبط به خودت هست. این گونه نیست کسی به خاطر نسب تو رو شفاعت کنه، به خاطر اینکه کسی رو رئیس بدونی تو رو شفاعت کنه. هیچ کسی دیگری حق شفاعت ندارد بجز امر خدا نباشه، الا باذنه، فقط با اجازه خدا ممکنه. و در این روز شفاعتگر است. پیامبر فرمود الصوم والقرآن یشفعان، روزه و قرآن شفاعت میکنند. یشفعان لصاحبهما، قرآن و روزه شفاعتگر هستند در اون روزی که یوم یفر المرء من اخیه و امه و ابیه و صاحبته و بنیه لكل امرئ منهم یومئذ شأن یغنی. در اون روز که یفر المرء من اخیه، از برادرش فرار میکنه، و امه و ابی، از پدر و مادرش هم فرار میکنه،
یوم یفر المرء من اخیه و امه و ابیه و زوجته و بنیه. از همسرش و از فرزندانش هم فرار میکنه. لکل امرئ منهم یومئذ شأن یغنی. هر کسی اینقدر گرفتار هست در اون روز، شأن و وضعیت و حال خودش رو گرفتار کرده، به کس دیگری نمیپردازه. در اونجا روزه و قرآن شفاعت میکنند. شفاعت هم طلب این هست که از خداوند بخواند که گناهش رو ببخشه. این که میگیم ماه رمضان دروازه‌ای از دروازه‌های بهشته، این هست. در اون روز شفاعتت میکنند، گناه تو بخشیده میشود و وارد بهشت میشوی. و شفاعتگر مهمی است که در اونجا روزه هست و قرآن هست. ما چقدر محتاج این شفاعتیم، چقدر نیاز داریم به اینکه شفاعت کنیم. نه مالی وجود داره، نه منصبی وجود داره، نه جاهی وجود داره، نه فرزندی ازت میپرسه، نه دوستی ازت میپرسه. دوست جانی که همه دنیات رو براش خرج کردی، همه وقتت رو در اختیارش گذاشتی، از تو نخواهد پرسید. پدر و مادرم از تو نخواهند پرسید، با وجود همه جانفدایی که برات میکردن در دنیا، اما در قیامت چیزی دیگری است. در قیامت از تو نخواهند پرسید، چون خودشون در سخت‌ترین شرایطند. در اینجاست که باید حتما وقتی خدا میگه فاذا جاءت الصاخه، وقتی که اون وضعیت بسیار سخت پیش میاد در روز قیامت، هیچ کسی از اینها شفاعتگرتون نخواهد بود. و میفرماید که یوم یفر المرء من اخیه و امه و ابیه و صاحبته و بنیه، همسرش و فرزندانش. بعد در سوره یوم تکون السماء کالمهل و تکون الجبال کالعهن لا یسأل حمیم حمیما. روزی که در اون روز قیامت تکون السماء کالمهل، آتش هست آسمان. آسمان چون آتش است. کوهها مانند پنبه رو دیدید که چگونه از هم فاصله گرفته و خلاصه مثل با یک فوتی جابجا میشه، با یک باد کوچیکی جابجا میشه. کوهها این گونه تبدیل شده اند. بعد میفرماید ولا یسأل حمیم حمیما، هیچ دوست جانی از دوستش صمیمی خودش نمیپرسه. و یبصرونهم یود المجرم لو یفتدی من عذاب یومئذ ببنیه. در اون روز وضعیت انسان مجرم این هست که میبینن، یبصرونهم، در اونجا به وضوح دیده می شود، اینقدر واضح است. یود المجرم، انسان جنایتکار و مجرم یعنی کسی که مرتکب گناه و نافرمانی شده است، نافرمانی خدا را کرده که همه ما بر اون مبتلا هستیم. میفرماید دوست داره که لو یفتدی من عذاب یومئذ ببنیه، در اون روز دوست داره که به خاطر نجات جان خودش از اون عذاب فرزندش رو فدیه بده، خودش رو نجات بده با انداختن فرزندش به جای خودش. و صاحبته و اخی، و همسرش و برادرش، اینها رو بده فدای خودش بکنه. و فصیلته التي تؤویه، و همچنین تمام دار و ندارش، هر چی که در اونجا پناه می برده بهشون در دنیا. و من فی الارض جمیعا ثم ینجیه، بگید دوست داره که در اون روز تمام هر چی در زمین هست رو فدای خودش کنه و نجات پیدا کنه. ببین چه موقف، چه منظر سخت و خطرناکی است. در اینجاست که ما نیاز به شفاعت داریم، نیاز داریم که چیزی به داد ما برسد. کسی که در این موقعیت قرار گرفته حاضره فرزندانش رو، پدر و مادرش رو، همسرش رو، برادرش رو، قوم و قبیلش رو، داراییش رو، هر چی داشته همه رو بده. بلکه نه تنها این، و من فی الارض جمیعا، تمام انسان هایی که روی زمین همه رو فدای خودش کنه، ثم ینجی، تا خودش نجات پیدا کنه. در این است که خدا میفرماید کلا انها لظی. و ادامه آیت میدونید که در مورد قیامت چقدر خطرناک است. در این شدت و وضعیت است که روزه میاد شفاعتت میکنه، قرآن میاد شفاعتت میکنه. قرآن و روزه شفاعت میکنه، میگن ای ربی، روزه میگه ای خدای من. خداوند در اون روز روزه رو یا به شکل تجسم در میاره، یا عملا این اتفاق میفته.
حدیث اینگونه میفرماید که روزه میگه ای خدای من مانع خوردن و آشامیدن شدم به خاطر تو. منعته الطعام و الشراب فشفعنی فیه. میگه من اون رو باعث شدم که غذا نخوره و آب نخوره و منو شفیع و واسطه اون قرار بده، منو شفیع اون قرار بده که نجات پیدا کنه از این عذابی که هست. بعد قرآن میفرماید ای ربی منعته النوم. میگه من مانع این شدم که بخوابه، نخوابید، شبها رو تلاوت میکرد. در اینجاست که تلاوت و قیام شب با همند. وقتی که قیام میکنی در نماز تلاوت میکنی یا غیر نمازت، یعنی به جای اون که نشستی قرآن میخونی میشد بخوابی، ولی نمیخوابی و میشینی قرآن میخونی. و میفرماید که قرآن و روزه این گونه از خداوند میخواهند که این انسان رو نجات بده. و از قرآن هم همینو میگه منعته النوم فشفعنی فیه، منو شفیع اون قرار بده. خداوند میفرماید در حدیث قدسی فیشفعان، در حدیث اومده هم روزه و هم تلاوت قرآن شفاعتشون پذیرفته شده است، یعنی میشن شفیع اون انسان و نجاتش میدن از این که این گونه قرار گرفته. در آیات زیادی داریم که بحث این که انسان در روز قیامت چقدر نیازمند و محتاج شفاعت است. یا در سوره لقمان ببینید میفرماید یا ایها الناس اتقوا ربکم واخشوا یوما لا یجزی والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شیئا ان وعد الله حق فلا تغرنكم الحیاة الدنیا ولا یغرنكم بالله الغرور. میگه این مردم تقوا پیشه کنید، پروای اون روز رو داشته باشید، پروای خداوند رو داشته باشید و تقوا پیشه کنید و بترسید از اون روز که هیچ پدری نمیتونه به جای پدرش قرار بگیره و هیچ فرزندی هم به جای پدر خودش قرار نمیگیره. نه پدر منظور پدر و مادر، هیچ پدر و مادری جای فرزندشون رو نمیتونن بگیرن، نمیتونن به جای اونها مجازات بشن، نمیتونن اونها رو از عذاب نجات بدن و همچنین فرزندها هم نمیتونن جای پدر و مادر رو بگیرن. این وعد الله حق، بدانید که وعد خداوند حقه. بعد میفرماید فلا تغرنکم الحیاة الدنیا، فریب دنیا رو نخورید. دنیا کوتاهه، این که شب میاد روز میاد، این که احساس میکنی که جاودانه هستی، فریب نخور. یک لحظه هست که عمرت تمام بشه دیگه رفته. بعد ولا یغرنکم بالله الغرور، باز فریب مهلتی که خدا بهتون میده رو نخورید. فریب این رو نخورید خداوند بخشنده است، همونطوری که بخشنده است همون گونه شدید العذاب شدید العقاب هم هست. پس باید حتما بخوایم که شفیعی داشته باشیم و اون هم اعمال خودمون هست. زیاد بر پیامبر اکرم علیه السلام صلوات بفرستید که شفیع شما هست. زیاد روزه بگیرید و قرآن بخونید که این دوتا هم شفاعت شما را میکنند. ببینید این نقطه بسیار مهمی است که ما به دنبال این باشیم. کل نفس بما کسبت رهینه الا اصحاب الیمین فی جنات یتساءلون. هر کسی گرفتار اعمال خودش هست جز اصحاب الیمین که نباشه. اگه ما دقت کرده باشیم در اون روزی که نفسی نفسی هست ما چقدر محتاجیم و چقدر به شفاعت رسول الله علیه السلام نیاز داریم. و در اون روز هست که خداوند در این حدیثی که من اشاره کردم شفاعت قرآن و شفاعت روزه دری از درهای بهشت هست و همونطوری که میدونید باعث میشه کسی نتونه غذا بخوره، نتونه چیزی بنوشه و به خاطر این مورد شفاعت هستند. در روایتی اومده که الصیام یشفع لصاحبه ربی منعته الطعام والشهوات بالنهار. در این روایت دیگری میگه خدایا من اون رو از خوردن و از همه شهوت‌های دیگه منع کردم در روز رمضان. فشفعنی فی، میگه منو شفیع اون قرار بده. و این گونه است که تو وقتی که روزه میگیری و امتناع میکنه از این خوردن و آشامیدن و شهوات دیگه به خاطر اطاعت از خداوند، این عبادت
باعث میشه که تو رو مورد شفاعت قرار بده و دری از درهای بهشت رو برای تو باز کنه. ببینید روزه کدوم روزه هست که شفیع ما هست؟ روزی که در اونجا دوری کردیم از گناه، روزی که در اون اطاعت امر خدا را کردیم. در یکی از اهل علم میگه که الصیام الذی یشفع لصاحبه هو الصیام الذی لم یصحبه صخب ولا کذب ولا زور ولا رفث ولا ظلم ولا عدوان. این روزه است که در اون کدوم روز شفیعه؟ هر کسی که نخوره و نیاشامه دیگه حتما شافعش خواهد بود. انشالله که این گونه باشه و خیلی هم خوب هست، امیدوار باشیم به این. اما باید حتما همراه با امتناع از خوردن و آشامیدن از دروغ گفتن، ظلم کردن، تجاوز به دیگران، حرف بیهوده زدن، حرف باطل گفتن، ناحق کردن، همه اینها دوری کنیم که این روز ما رو از در روز قیامت شفاعت می کند و از اون عذاب، از اون موقف خطرناک نجات می دهد و بهشت رو نصیبمون خواهد کرد. در حدیثی که در صحیح بخاری و مسلم اومده، ابو هریره روایت کرد که پیامبر اکرم علیه السلام می‌فرماید و اذا کان یوم صوم احدکم فلا یرفث ولا یسخب ولا یجهل فإن صابه احد او قاتله فلیقل انی امرؤ صائم. ببینید این روزه مهمی است. میگه اگه یکی از شما روزه گرفت، اگر اومد در اون روز حرف فحشایی نزند، در اون روز به کسی ظلم نکند، کسی رو فحش ندهد و به کسی ظلم نکند، اگه کسی اومد با اون دعوا کرد، حرف بد به او گفت، بگه من روزه هستم، یعنی روزه من مانع از این می شود من جواب تو رو بدهم، مانع از این می شود من مثل تو حرف بد بزنم، من مثل تو حق رو ناحق کنم، من مثل تو تعدا کنم، من مثل تو نفرین کنم، من مثل تو بد و بیرا بگم و ظلم کنم. در این روز هست که و این صاحب میگه من روزه هستم. این روزه است که انسان رو به بهشت میبرد و روز قیامت شفاعت میکند ما رو و ما رو همراه خودش بهشت میبرد. فراموش نکنید تا امروز روزه گرفتید، از خدا میخواهم که همه شما عبادتتون مورد قبول الهی قرار گرفته باشد. اگر کسی کوتاهی کرده از همچنان فرصت باقیه. درسته فرصت رمضان رو از دست دادیم، ولی سعی کنید که روزه های سنت رو بگیرید، خوب روزه بگیرید، نماز شب رو ادامه بدید، بخونید که اینها شفاعت میکنند شما رو، شفاعت میکنند. روزه دوشنبه و پنجشنبه، روزه شوال و تلاوت قرآن و قیام شب رو هرگز فراموش نکنید در طول سال، حتی اگر اندکی هم بود. ما روز قیامت به تک تک این رکعت‌های نماز، به تک تک این لحظاتی که روزه گرفتیم نیازمندیم. هیچ حسنه ای رو کم نشمارید. چه بسا در روز قیامت کفه میزان ما در روز قیامت به وسیله یک حسنه نجات پیدا میکنیم. جایی که حسنات و سیئاتمون برابره، ما نیاز به یک حسنه داریم که نجات پیدا کنیم و اون هم شاید این یک روزه‌ای باشد که میگیریم. تا برنامه دیگر، وقت دیگر، همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. امیدوارم که عبادت و طاعتتون قبول باشه و همچنین همه لحظاتتون پر از خیر و برکت. و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.